روزتون خوش دوستان عزیز، خوش اومدید به کانال من مرید از بافتنی. امروز قراره با هم آموزش بافت این دستکش بسیار زیبا که بسیار راحت و ساده هم هستش با هم ببافیم. اگرم که همینطوری دارید پیج من رو نگاه میکنید حتما دکمه سابسکرایب رو فعال بکنید که من با آموزش های رایگان متنوعی در این پیج در خدمتتون هستم. بریم با هم بی معطلی آموزشش رو ببینیم. برای بافت این دستکش من دارم از قلاب شماره 4 استفاده می کنم. نخم هم نخ کارتوپای بیبی وان هستش. به اون اندازه‌ای که میخوایم ما باید زنجیره بزنیم. ببینید شاید شما دوست داشته باشید مچ دست، این مدلی رو که برای قسمت مچ دست در نظر میگیریم شاید دوست داشته باشید بلندتر باشه یا به همین اندازه باشه، یا ارتفاع این قسمتی رو که بعد از مدل ما در نظر گرفتیم شاید بخواید بیشتر باشه. تمام اینا بستگی به خودتون داره. ولی من ببینید الان دستم میکنم چون این بافت جوریه که قسمت شست و هر طرف بندازی موردی نداره و پشت و روش هم یکی هستش مدل ما. ببینید من هنوز نقاشم پشت کار پنهان نکردم و اینکه من اومدم از این قسمت ببینید دوخت رو انجام دادم، یعنی با قلاب همین کار رو انجام دادم. هم میتونید از این سمت استفاده کنید. مدلش جوریه که شما دو طرف میتونید این کار رو انجام بدید و ازش استفاده بکنید، یا میتونید به این شکل بیارید این قسمت و اینجا دیگه دوخت معلوم نباشه. میگم بستگی به خودتون داره که چجوری دوست داشته باشید. من کل این دستکش رو از ابتدا تا انتهای کار برای 16 سانت در نظر گرفتم. ببینید الان این قسمت 4 سانته، یعنی مچ دستم 4 سانت. شما شاید بخواید 6 یا 8 سانت بگیرید، باز بستگی به خودتون داره. این قسمت هم برای بالای بعد مدل 2 سانته. کل مدل هم من از اینجا تا این قسمت بگیرم 10 سانته. پس 4 و 2 میشه 6، 6 و 10 میشه 16. من برای این بافت باید 35 تا زنجیره بزنم. میگم باز این بستگی به ارتفاع دست خودتون داره. زنجیره بزنید، بگیرید روی دستتون، حتی ممکنه یه مقداری بازتر بشه چون این مدلش جوریه که همون شکلی میمونه، ولی باز بستگی به دست خودتون داره چون یه قسمتیش بافت بسته، یه قسمتی بافت پای متوسطه. برای همین این بستگی به دستتون داره. یه چند رج ببافید، نگاه کنید ببینید مچو دوست دارید، ببینید این اندازه‌ای که برای دستتون گذاشتین اوکی هستش و مدل برای این قسمت جالب هست و بعد شروع کنید به بافت. ببینید من هم به هر حال با شما دارم تجربیاتی کسب میکنم. منم همینطوری نمیام 35 تا زنجیره بزنم، یه بار میشکافم، یه بار درست میکنم. به هر حال همینطوری باید دستتون را بیفته. پس من الان میام شروع میکنم به زنجیره زدن. 3 4 5 6 7 8 به این ترتیب زنجیره میزنم. خب بچه ها، من احساس کردم شاید با این رنگ سبز درست نتونید بافت رو ببینید، گفتم با رنگ سفید این کار رو انجام بدم. منتها چون ضخامت نخم کمتر هست دارم با قلاب شماره 3 این کار رو انجام میدم. خب بعد از اینکه 35 تا زنجیره رو زدیم بیایم زنجیره اول رو رها میکنیم، از ابتدای کار شروع میکنیم، یعنی اول این قسمت بالای دست، بعد مدل و بعد مچ دسته. پس من میام زنجیره اول رها، یک پایه کوتاه، 2 3 4 و 5. من 5 تا اختصاص دادم به این قسمت. حالا میخوام مدل رو شروع کنم. مدل ما جوری هستش که با بست زدن شروع میشه، در هر رج با بست زدن شروع میشه و با پایه متوسط تموم میشه. پس میام روی اولی به این شکل میگیرم، یک بست میزنم،
میام روی بعدی به این شکل میگیرم و پایه متوسط. روی بعدی یک بست، پس یک بست، یک پایه متوسط، یک بست، یک پایه متوسط. به این شکل ادامه میدم. فقط حواستون باشه با پایه شلال یا همون بست شروع میشه و با پایه متوسط تموم میشه. پس من ادامه میدم. برای مچ دست من 9 تا پایه کوتاه گذاشتم. پس شما حتی اگر احساس کردید یه وقت ممکنه تو شمارش اشتباه بکنید یا اینکه مچ دست همون 9 تا رو که مثلا در نظر گرفتید فراموش بکنید، مارکر بذارید. در هر رشم مارکر رو بذارید روی پایه ها تا گم نکنید. ولی برای من چون شکل مشخصه گم نمی کنم. حالا شاید شما مبتدی باشید، زیاد آشناییت با پایه ها نداشته باشید، این مشکل باشه. پس حتما مارکر رو بذارید. یکی این قسمتی که مدل شروع میشه و جایی که مدل تموم میشه. خب ببینید بهتون گفتم انتهای کار 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا برای پایه کوتاه زدن مچ دست. انتهای کار گفتم با پایه متوسط تموم میشه. حالا شروع میکنم به زدن پایه های کوتاه 9 تا. 2 3 4 5 6 7 8 و 9. یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. از این 9 تا پایه اول رو جفت گندمیا رو میگیرم و میبافم. اما از پایه های بعد برای فقط مچ دست و این قسمت بالایی کار که پایه کوتاه میزنیم، میایم ببینید از این 2 تا لوپ میرم پشتی رو میگیرم. ببینید از این لوپ پشتی از یه قسمت جلو و یه قسمت پشت تشکیل شده، میرم پشتی رو میگیرم. پس اولی رو بافتم 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. دوباره میخوام مدل رو شروع بکنم. ببینید الان این خطایی که ایجاد میشه از پایه های متوسطه. پس برعکس میشه در واقع. باز ما گفتیم ابتدای کار شلال یا بست. پس ببینید الان اینجا پایه متوسط بافتیم ما رج قبل که این خطوط الان ایجاد شده. میام اینجا و یک شلال میزنم. روی بعدی حواستون باشه گم نکنید چون شلال زدن گندمی یه مقداری کوچیک‌تر میشه. میام روی این شلال و یک پایه متوسط. دوباره میام روی پایه متوسط یک پایه شلال. ببینید الان مابین این 2 تا پایه شلال اینجاست. میام یک پایه متوسط میبافم. دوباره میام روی این پایه متوسط یک شلال. دوباره میام این مابین این 2 تا روی شلال پایه متوسط میبافم. خب من ادامه دادم مدل رو. پایه شلال رو زدم. حالا اینجا باید پایه متوسط ببافم. میام روی این قسمت، گفتیم انتهای کارمون با پایه متوسطه. حالا میام روی این 5 تا گندمی پشتی رو میگیرم، پای کوتاهامو میبافم. 1 2 3 4 و حالا 2 تا گندمی. فقط ابتدا و انتهای کارمون به این شکله، به این حالت. دوباره میام یه تک زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم. اولی رو گفتم کلو میگیرم. حالا پشتی 2 3 4 و 5. حالا دوباره شروع مدلم هست. اول پایه شلال یا بست، روی پایه بست پایه متوسط، دوباره پایه شلال.
پایه متوسط. به این ترتیب میبافم. دوباره این قسمت رو بهتون نشون میدم، دیگه تکراره و این رو انقدر میبافید تا کل این قسمت کامل بشه. خب ببینید من دیگه به انتهای کار رسیدم. بستم رو زدم روی بعدی پایه متوسط، گفتیم آخری پایه متوسط. دوباره شروع میکنم به بافت 9 تا پایه کوتاه گندمی از پشت. پایه‌های کوتاه فقط لوپ پشتی بافته میشه. فقط در انتها و ابتدای کار هست که دوتا رو با هم میگیریم که کارمون تمیزتر در بیاد. ببینید دوباره یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، دوباره دوتا رو با هم میگیرم و دوباره از پشت. به همین ترتیب ادامه پیدا میکنه. من برای این دستکش برای سایز دست خودم 26 رنج بافتم. پس 26 رنج با رنگ اصلی میبافم، دیگه فقط دوختش میمونه و کار تموم میشه. خب ببینید دوستان، من به اون اندازه دور دستم بافتم. ببینید من الان این رو روی هم بذارم، خیلی راحت میبینید دوخت رو میتونم انجام بدم. الان من 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 و 26. 26 رنج جفتش بافته شده. حالا من دلم میخواست دوختش به این شکل مشخص باشه، پس این رو هم به همین شکل انجام میدم. میام پشت و رو هم نداره، دو طرف یکیه، پس به این شکل دوختم رو انجام میدم. میام بالا سر این قسمت به این شکل میگیرم و یک بس میزنم. میام روی خط بعدی و میام از این گندمی پشتی رو میگیرم و به این شکل میبافم. دوباره میام روی بعدی به این شکل این قسمت رو هم میگیرم و میبافم. دوباره به همین حالت میام این قسمت اینجا رو هم میگیرم به این شکل. حالا ببینید بعد از اینکه من این قسمت رو بافتم، از اینجا 1 2 3 4 تا پایه رو من به این شکل باید ببافم یا بدوزم. پس نگاه میکنم این قسمت 1 2 3 4، یعنی من تا اینجا باید بافت رو انجام بدم. دوباره میام از این قسمت به این شکل میگیرم، این رو هم به این شکل و دوخت میزنم. دوباره به این شکل از اینجا میگیرم، این رو هم از پشت و به این حالت. دوباره میام این قسمت رو میگیرم، اینجا رو میگیرم و میدوزم، انجام میدم، برمیگردم. خب ببینید من دوخت رو انجام دادم 1 2 3 4. چون من این قسمت برای شستم میدونستم چقدر جا بذارم، الان ببینید همین کار رو باید برای همین قسمت انجام بدم. ببینید الان چقدر راحته. اینجا 1 2 3 تا 4 تا دوختم. حالا میام اینجا رو 1 2 3 4 5 6 7 تا جا میذارم. دوباره میام این ستای بعدی به اضافه مچ رو دوخت میزنم. میبینید هر کاری که برای این کردید من حالا دارم روی اصولش، روی جوری که خودم بافت رو انجام دادم دارم بهتون نشون میدم. پس میام حالا از اینجا شروع میکنم به بست زدن. اینجا رو ببینید من چند تا رها کردم. حالا از اینجا دوختی که انجام دادم 1 2 3 4 5 6 و 7. پس شروع میکنم به بست زدن این قسمت رو.
1 2 3 4 5 6. الان نگاه میکنم 1 2 و 3. پس این قسمت رو هم میگیرم 7. از این ور هم میشمرم 1 2 3 4 5 6 و این قسمت 1 2 3 4 5 6 7. ببینید میاد بالا سر این قسمت. پس میام حالا از اینجا به این شکل میگیرم پشتی رو و میبافم. دوباره میام از این قسمت میگیرم پشتی رو میبافم. هر گندمی رو مقابل گندمی بعدی به این ترتیب تا انتها بافته میشه.